Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum dear students. امروز یک بخش خرد از F6 self assessment individuals. self assessment برای companies ما already خوانده بودیم. self assessment as individuals خوانده بود. Okay. So قسمی که شما میفهمین individual pays tax for fiscal year. For the fiscal year 24-25 individuals say payment میکنن. Okay. say payment میکنن. First payment on account would be on 31st January 2025. یعنی شروع سال ما که است، شروع فیسکل یری ما 2024 6 اپریل می باشه. اولین پیمنتی که اینا میکنن در 31 جنوری 2025 میکنن. اوکی 31 جنوری 2025. و اگه شما خواهد کسین که استاد دیجا خود که است سال اما فیسکل یری ما در 5 اپریل 2025 ختم میشه. خیلی چطور اینا در 31 جنوری پیمنت کنن؟ چیزی که سال گذشته اینا پیمنت کرده بودن در سال 23-24 مطابق از او. Okay, actual tax payment for 23-24. The second payment در 31 جنوری که اینا کدام پیمنت کردن بعد از این دوم پیمنت فیکس 6 ماه بعد از این خود بود. The second payment on account would be on 6 months later on 31st July 2025. وی هم مطابق همون چیزی که اینا actual tax payment از یاد 23-24 بوده و آخرین payment از که بوده می باشه and the last payment on account would be on 31st January 2026. 6 ماه بعد از 21st January 2026 خواهد بود. اوکی so هر individual say payment میکنه. The first two payments would be based on last year's actual income tax liability in the last year's actual class 4 NIC. For example مثلا برای سال 24-25 last year actual income tax liability was 20,000 and last year مطلب 23-24 سال 23-24 actual income tax liability بر 23-24 اما ما این حساب میکنیم بر 24-25. اوکی 20,000 بوده and last year actual class 4 NIC 10,000 بوده. خیلی کنید چطور میشه. خب the first payment would be income tax liability 20,000 بوده class 4 NIC 10,000 بوده هر دوش که جمع کنیم چقدر میشه 30,000 so 50% ازی 15,000 so اولین پیمنت در 31 جنوری 2025 $15,000 خواهد بود پاوند و بعد از او 6 ماه بعد در 31 جولای 2025 15,000 دیگه هم پرداخت خواهد کردن. در 31 جولای 2025 15,000 دیگه هم پرداخت خواهد کردن. So 15,000 would be paid on 31st January 2025 and other one would be paid after 6 months on 31st July 2025. Now imagine that for the year 24-25 only listen آخرین پیمنت که میشه balancing payment که میشه آخری در 31 جنوری 2026 که کدام پیمنت میشه آخری سوم اول balancing payment میگه. خب for example مثلا actual income tax liability از یا آمده 40,000 class 4 NIC actual آمده 12,000 CGT هم آمده 30,000 تو توتال چقدر شد 82,000. از اینا چقدر پرداخت کرده بودن 2 دفعه 15,000 پرداخت کرده بودن right 2 دفعه 15,000 چقدر میشه 30,000 پرداخت کرده از 82,000 30,000 پرداخت کرده و دیگه 52,000 and due date دیگه 52,000 ایره balancing payment میگه. اوکی ایره balancing payment میگه and due date for this 52,000 would be on 31st January 2026. یک چیز فکرتان باشه که CGT هیچ وقت ما پیمنت اون اکاونت سرزی نمیکنه مطلب هیچ بخاطر که CGT یک چیزی است که هر سال نمیشه. اوکی so مطلب for example برای 23-24 اگر من $100 CGT capital gain tax هم داشتم در 24-25 همون پیمنت اون اکاونت که من میکنم یکی در 31 جنوری 2025 و یکی در 31 جولای 2025 so در CGT شامل نخواهد بود فقط income tax liability و class 4 NIC خواهد بود. اوکی says note never include CGT in the calculation of POA. POA همون دو دانه که بود که یک دانه در 31 جنوری 2025 میشد و یک دانه در 31 جولای 2025 میشد. خب حالا میایم این خوش شد امون دیو دیت از جایی که چی وقت باید پرداخت کنن. حالا میایم سر اینترست و لیت پیمنتس که اینا لیت پیمنتس کنن سو سر از و چی اینترست خواهد آمد چی فاینز خواهد آمد. سو لیسن یکی اینترست است یکی فاین است. خب این اینترست مطلب تو در هر جای پیسه کسر پیسه بانک برچند روز همراه خود نگاه میکنی سر از اینترست میایه. اوکی سو اینترست اون لیت پیمنت
of tax will be charged on late POA and late balancing payment 7.75% annually. Okay. چند روز هر چند روزی که لیت پیمنت کردی 7.75% ای خسرت میایه. ای فاین نیست. ای فاین نیست. ای سرت میایه. اگه POA باشه صحیح دو دانه POA که میشه اگه او باشه و یا اگه balancing payment باشه هر چند روز که لیت کردی بس ای خسرت است. اوکی. But penalty is only charged on late balancing payment. So سری POA که از دو دانه POA سری زو penalty نیست. Interest سرش از penalty سرش نیست. اوکی. penalty سری چی می باشه؟ سری balancing payment. دی سیویه که جنوری 2026 که کدام پیمنت میشه سر زو penalty may bosha. If an individual wants tax department to compute her or his income tax, then him or she, okay, can submit documents before 31st October 2025. Aslan listen, line chi matlab the UK case it was कि उजा मर्दों में इनकम टैक्स के कैलकुलेट में कौन सारा चीज़ पैसा में गिरन सो मर्दों में क्या रहा एक दफ़ा इनकम टैक्स होता है करना पैसा में शब्द की तो बर्मा कैसे कैलकुलेट में करना बरज़ू पैसा में तम तो ये चमर्सी खूबी में करना टैक्स डिपार्टमेंट अगर शुमा में खाइन के बर शुमा दौलत अमु टैक्स डिपार्टमेंट मुफ्त टैक्स शुमा कैलकुलेट करना सो शुमा अमु डॉक्यूमेंट इतना पेश सीवीए के अक्टूबर 2020 सबमिट करें वो बर शुमा ची में करना अमु टैक्स शुमा कैलकुलेट में करना सही Wale. So the date for the electronic tax return is 31st January 2026 and the date for the paper tax payment is 31st October 2025. Okay. So penalty for late payment. Listen, ما interest interest سری POA و سری balancing payment که بود سری هر دویشان interest بود هر چند روز که لیت میکرد بس interest سرت میامد چقدر که لیت میکردی اوکی چند روپا که می بود اما penalty که است اتنا سری balancing payment است سری POA دو دانه POA که میشه سر زو penalty نیست اوکی so listen due date چی وقت بود سیویا که جنوری 2026 بود right سیویا که جنوری 2026 so از due date که مو سیویا که جنوری 2026 الا 28 فبروری 28 فبروری 2026 مطلب یک ماه هیچ کدام پنالتی سر شما نیست اوکی یک ماه براتون صبر میکنه میگه خیره برو انسان میشه جور میشه صحیح پرداخت میکنه صحیح بعد از او اگر بعد از او شما لیت کردین از اول مارچ الا 31 جولای 2026 5% of unpaid tax یک پنالتی سر شما آمد 5% of unpaid tax اوکی اینترست خود سرتان جدا میاد 5% چیزی که باقی مانده و اگر از 31 جولای هم به او طرف شما لیت کردین از اول اگست 2026 الا 31 جنوری 2027 چی میشه سر شما additional 5% of unpaid tax دیگه 5% دیگه هم سر شما چی میشه yeah okay so these were the self assessment for individuals